نوزدهمین روز مهر ماه برابر با 11 اکتبر سال 1264 خورشیدی برابر با 1885 میلادی، زادروز فرانسوا موریاک، نویسنده و ادیب فرانسوی که در خانواده‌ای ثروتمند در بوردو در کشور فرانسه به دنیا آمد. وی همزمان با تحصیل به نویسندگی پرداخت و پس از اتمام دوره دانشگاهی خود در پاریس به سرودن شعر و نقد آن روی آورد. در این زمان بود که نخستین دیوان خود را با عنوان دست در دست منتشر کرد. موریاک سپس به نگارش رمان‌های تخیلی پرداخت و اولین موفقیت خود را با اثر بوسه بر جزامی به دست آورد. اما چندی بعد به خاطر تحریر داستان معروف صحرای عشق شهرت فراوان یافت و یک سال بعد به اخذ جایزه آکادمی فرانسه نائل گشت. موریاک به عنوان یکی از برجسته‌ترین نویسندگان کاتولیک مقالات و رساله‌هایی منتشر کرد که در آنها افکار و عقاید کاتولیکی منعکس بود. وی همچنین پس از جنگ جهانی دوم بیشتر وقت خود را به نگارش موضوعات سیاسی اختصاص داد تا اینکه به اخذ جایزه نوبل ادبیات نائل آمد. موریاک به مدت 15 سال بر ضد کمونیسم و محافظه‌کاران مرتجع و به طرفداری از نهضت‌های استقلال طلبانه قلم زد و دنیای عادلانه را به عنوان نیاز معنوی خود در نظر گرفت. سال 1294 خورشیدی برابر با 1915 میلادی، درگذشت هانری فابر، دانشمند علوم طبیعی و حشرشناس فرانسوی که بعد از اتمام تحصیلاتش به تحقیق و مطالعه در علوم طبیعی پرداخت. وی علاوه بر تدریس وقت خود را جهت مطالعه پیرامون مسائل زیستشناسی و رفتار حشرات اختصاص داد و به علت مطالعه و کنکاش فراوان درباره حشرات به او شیفته حشرات می گفتند. فابر نخستین دانشمندی بود که درباره مکانیزم واکنش‌های غریزی جانوران به ویژه حشرات برای حفظ حیاتشان به تحقیقی جامع پرداخت و اطلاعات ارزشمندی نیز به دست آورد و نتیجه تحقیقات و مطالعاتش را در قالب نزدیک به 40 اثر علمی ارائه نمود که 10 جلد از آن به عنوان یادداشت‌های حشره‌شناسی نگاشته شده است. سال 1342 خورشیدی برابر با 1963 میلادی، درگذشت ژان کوکتو، ادیب و نویسنده فرانسوی که از ابتدا از استعداد و هوشمندی فراوانی برخوردار بود و به ویژه در تجددخواهی ادبی و هنری ذوق بسیار داشت. همین استعداد و غریحه در نهضت‌های نوین ادبی و هنری دوران جنگ اول و دوم جهانی از او شخصیتی پیشرو ساخته بود. کوکتو از اینکه ثمرهای عمیق ذهن خود را در لباس‌های عجیب و غریب آورد لذت می‌برد و هرگز از اشاعه زیبایی‌های هنری باب روز احساس خستگی نمی‌کرد، چه این زیبایی‌ها به هنر موسیقیدانان و نقاشان و نویسندگان دیگر ارتباط می‌یافت، چه تفسیر و بیانی بود از اندیشه و ادراک زیبایی شخصیش. کوکتو در جستجوی بشر جاودانی بود با همه خصوصیت‌های روحی مانند عشق، گریز، راز، جادوگری و مرگ. وی در مسیر زندگی شلاق زنان اسب خود را از راهی به راه دیگر می‌راند و در خلق همه انواع هنری از شعر و داستان و نمایشنامه و مقاله‌های تحلیلی و انتقادی تا نقاشی و آرایش صحنه یا دیوار به نوعی استعداد خود را می‌آزمود.